چه لباس خوشگلی برام گرفته آبجی. تمنا. یه جوری حرف میزنی انگار اولین بار تو عمرت که لباس خریدی. چند بار تا حالا برات لباس خریدم؟ اولین بار لباس مارک گرفتم. خب برم به مامان نشونش بدم و بیام. خدا، آبجی سلمى انگشتر خودشو دستت کرد. خیلی سخته انگشتر تو دستتو بخوای بدی به یکی دیگه. باید خیلی با ظرفیت باشی، دلت باید دریا باشه. قلم به ظلم به حرف میزنی. خودتو شکر کن من قبول کردم، وگرنه تا من نخوام برگم از درخت نمیافته. تو قبول کردی؟ پس چی؟ آبجیت که تو رو انداخت سر جون ما و خودش رفت خارج. تا مگه اینجا به اسم عشق عاشقی خدایی نکرده پاتو کج میذاشتی چی؟ اون موقع چی کار میکردیم ها؟ آبجی سلمان، اول فکر کن بعد حرف بزن. اوهو، برای من صداتو میبری بالا؟ فقط با یه انگشتر دست کردن انقدر شجاع شدی؟ آبجی ترلان، آقا افضل صدات کرد. آقا افضل داره صدات میکنه. کر که نیستم، شنیدم. بهش بگو نمیاد. تو گوشت پنبه کردی دختر. افضل از کی اومده نشسته؟ اصلا برات مهم نیست؟ باباتم تا الان 2 بار صدات زده. بابا؟ بله، خیلی هم عصبانیه. ترلان بیا. چی شده؟ لازم نکرده خیلی از این آدم طرفداری کنی. به من تیکه میندازه که مامان و باباتون اون ندارن بخورن. این مزخرفات چیه؟ یعنی چی؟ بعدم چرا مزخرف؟ حرفی که داشتی میزدی و تکرار بکنم؟ دیگه یک کلمه هم حرف نزن ترلان. خوبه، همینجوری تهدیدم کن تا همه ذات واقعی تو بشناسن. اگرم گفته باشه مگه دروغ گفته؟ استاد جان، امروز خوش گذشت؟ خیلی. آب میخوری؟ آره، یه لیوان برام بیار. خنک باشه. چرا این تو خالیه؟ سلام علیکم خانده داشت. سلام علیکم داداش. علیک سلام. بچه ها شما دوتا هرچی میخواین برین بخرین برای خودتون. چیزی شده؟ یعنی چیزی شده؟ از کجا بفهمیم چی شده؟ به تمنا زنگ بزن، حتما زن داداش اونجاست. داداش اثر کلی کتلت درست کرده بودم گذاشته بودم. به ماهیا مدویه زده بودم گذاشته بودم. 2 تا قبلا هم چلو مرغ پخته بودم. برای همین دلم شور غذا رو خب چی شده؟ آخه چرا همش غیب شده؟ چی شدن؟